هموطنان عزیز، ایرانیان آزاده، اشرف نشانها و یاران مقاومت، شورشگران برای ایران و آزادی که امروز از ایالت‌های مختلف آمریکا در واشنگتن جمع شده اید. ملت ایران سرود و خروش شما را برای آزادی میشنود. اکنون شما صدای یک ملت ستم دیده، سرکوب شده و سرقت شده هستید. به شما، به منتخبان مردم آمریکا در اینجا، به شخصیت‌ها، دوستان و حامیان دیرین مقاومت مردم ایران برای دموکراسی و حقوق بشر که در کنار شما حضور دارند درود می‌فرستم. عید مقاومت مبارک. 3 خرداد، روز شهیدان و زندانیان سیاسی، روز تأسیس ارتش آزادی، مقاومتی که 4 دهه بیوقفه و بیدریغ در همه عرصه ها با رنج و رزم و فدا حرکت کرده است. آخوندهای خونریز از 40 سال پیش برای دور کردن خشم مردم از خودشان آدرس دشمن را در آمریکا می‌دادند. ما فریب نخوردیم و به قول مسعود وقتی که گفتیم مرگ بر ارتجاع، پای آن ایستادیم و گفتیم و میگوییم سرنگونی، سرنگونی، سرنگونی. حالا مردم ایران در کوچه و بازار فریاد میزنند که دشمن ما همینجاست، اما آخوندها به دروغ میگویند که آمریکاست. بله، این رژیمی است که در قانون اساسیش حاکمیت آخوندها را به جای حاکمیت جمهور مردم و رأی مردم رسمیت داده است. آخوندهای قرون وسطایی به رزمندگان آزادی و ارتش آزادی میگویند تسلیم شوید و الا کافر و مرتد و محارب هستید، عوامل استکبار جهانی هستید، سکت و فرقه هستید و در داخل ایران جایگاه و پایگاه ندارید. مقاومت نکنید و الا تروریست هستید و الا با سیلی از مطالب جعلی روبرو می شوید. بله، کارزار ننگین شیطانسازی از مقاومت در رسانه‌های مماشات برای این است که نتیجه گیری کنند که رژیم ولایت فقیه برای مردم ایران بهتر است. آلترناتیوی وجود ندارد. فکرش را نکنید، حرفش را هم نزنید. نتیجه این که باید با فاشیسم دینی مماشات کرد و هیچ راه دیگری نیست. حالا اگر دولت آمریکا با فاشیسم دینی مماشات نکند، جنگ طلب است. اگر مانع رسیدن این رژیم به بمب اتمی شود، جنگ طلب است. یاوه‌گویی آخوندها و وزیر خارجه اونها درباره تیم بی در آمریکا فقط فرافکنی و سرپوش برای تیم بمبسازی خود اونهاست. از بمب اتمی تا بمبگذاری در آلبانی و فرانسه، تا بمبگذاری و مینگذاری در بدنه کشتی‌ها در خلیج فارس و انفجارها و پهپاد و موشک‌ها در عربستان و نشانه رفتن سفارت آمریکا در بغداد. وقتی آخوندها قیمت نمیدهند، جری‌تر میشوند و قدم به پیش میگذارند. شلیک کاتیوشا در موصل و بصره و حمله موشکی به پهپاد آمریکایی نمونه‌های بسیار گویایی است. راستی چه کسی دارد جنگ افروزی می‌کند؟ چه کسی به اشرف و لیبرتی پیاپی موشک می‌زد؟ قبل از لیست گذاری سپاه و تحریم‌ها و قبل از خارج شدن آمریکا از معامله اتمی، آخوندها بی محابا می‌گفتند سوریه استان 35 آنهاست. بی محابا می‌گفتند عراق برای آنها مرکز و پایتخت است و حتی جغرافیای آن از ایران غیر قابل تجزیه است. سرکرده کنونی سپاه پاسداران صریحاً گفت جغرافیای انقلاب ما تا شمال آفریقا پیش رفته و خط و نشان می‌کشید که در سال 1362 در لبنان شعله‌های انقلاب اسلامی زبانه کشید و
در یک حرکت شجاعانه توسط یک جوان مسلمان 260 تفنگدار آمریکایی در شرق دریای مدیترانه در بیروت زیر آوارها دفن شدند. بله، مردم ایران در سیل و تنگ دستی و انواع و اقسام فجایع فریاد میزنند سوریه را رها کن، فکری به حال ما کن. اما دخالت‌ها و جنایت‌های این رژیم در عراق، در سوریه، در یمن، در لبنان و در افغانستان تا به حال برایش هیچ عواقب جدی در بر نداشته. راستی صورت مسئله واقعی در سیاست آمریکا و اروپا در برابر فاشیسم دینی یا حاکم بر ایران چیست؟ استمالت یا قاطعیت؟ حالا هر قدر به پایان این رژیم نزدیک میشویم، قطب‌بندی بین رژیم و ضد رژیم برجسته تر می شود. محافل طرفدار این رژیم و کسانی که در ادامه همین رژیم منفعت دارند، به رغم اینکه 40 سال است که این رژیم با مردم ایران و جهان در جنگ مستمر است، به بهانه نگرانی از وقوع جنگ جامعه جهانی را از هر گونه قاطعیت برحذر می دارند و استمالت از قاتلان حاکم بر ایران را تبلیغ می کنند. اما قربانیان اصلی مردم ایران هستند و تجربه 40 سال گذشته نشان می دهد که رژیم ولایت فقیه فاقد هر گونه ظرفیت رفرم و تغییر رفتار است. آری، افعی هرگز کبوتر نمی زاید. خامنه‌ای میگوید تغییر رفتار رژیم مترادف تغییر رژیم است. بنابراین صورت مسئله واقعی برای ما و مردم ما و مقاومت ما چیست؟ تسلیم یا نبرد آزادی بخش؟ به بیانیه استقلال آمریکا نگاه کنید. صورت مسئله برای جورج واشنگتن، توماس جفرسون و بنجامین فرانکلین و یاران و همرزمان آنها هم همین بوده. پاسخ ما هم همان است: مقاومت و نبرد تا پیروزی. درود بر زنان و مردان شجاعی که در این مسیر در کانون‌های شورشی و شوراهای مردمی مقاومت برای آزادی صف بستند و افتخار بر شما که این صف را در پایتخت آمریکا امتداد داده اید. سه ماه پیش برای نخستین بار در 70 سال گذشته رئیس جمهور ایالات متحده در پیام خود به مردم ایران به مناسبت نوروز گواهی داد که مردم ایران به دنبال پس گرفتن تاریخ پر افتخار کشورشان، فرهنگ رسایشان و جایگاه مشروعشان در جهان هستند. آنها سزاوار حکومتی هستند که پاسخگو باشد و با آنها با احترام و کرامت رفتار کند و تاکید کرد که ما تعهد می‌دهیم که هرگز در مقابل خواسته های مردم ایران برای آزادی سکوت نکنیم و هیچگاه مبارزه مداوم آنها برای حقوق بشر را فراموش نخواهیم کرد. بله، ما چیزی بیش از این نمیخواهیم. آزادی و حقوق بشر که البته برای ما راهگشای توسعه و عدالت هم هست. این صلح و امنیت در ایران و منطقه را به دنبال دارد. یک ایران بدون فاشیسم دینی، غیر اتمی و بدون تروریسم و جنگ افروزی. این همچنان که مسعود گفت، صلح و امنیت و دموکراسی و حقوق بشر و ثبات و سازندگی و دوستی و یک ایران غیر اتمی و خواهان همکاری و توسعه اقتصادی را در این منطقه از جهان پیشنهاد می کند و به قوانین و کنوانسیون های بین المللی احترام می گذارد. به همین خاطر است که آخوندها بیش از هر چیز از تغییر به دست مردم و مقاومت ایران و مجاهدین خلق ایران می ترسند. درست در همین نقطه روشن می شود که دیکتاتوری دینی
در رویارویی با مقاومت گرگی کاغذی است و سرنوشتی جز همان سرنوشت دیکتاتوری شاه ندارد. این حکم تاریخ و خواست مردم ایران است. آری، آزادی بر شاه و شیخ پیروز می شود. هموطنان، یاران شورشگر و شوریده بر دیکتاتوری و فاشیسم دینی، این رژیم هر روز ضعیفتر از روز قبل و به سرنگونی یک روز نزدیکتر می شود. متقابلا مسئولیت همه ما سنگین تر می شود. ما در دوران آماده باش به سر می بریم. بی تردید دیکتاتوری لرزان آخوندی در برابر مقاومت و قیام ملت ما و ارتش بزرگ آزادی دوام نمی آورد. سلام بر آزادی، درود بر همه شما.